سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه پنجم از دوره آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه در مورد ادامه مقدمات ریاضی در مورد مبحث قضیه سینوس ها و کوسینوس ها با هم بحث کنیم و این مبحث رو با هم یاد بگیریم. مبحث خیلی سختی نیست، آسون مقدمات، هنوز وارد خود استاتیک نشدیم ولی مقدماتی که حتما باید بدونید. خب شما میدونید که خب نیازی نیست اینو مطالعه کنید، ولی اگر نمیدونید هم مطالعه کنید یا مطالعه کنید که پایتون قوی تر بشه. اما خدمتتون هستم قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهشمندم که اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید و اگر ویدیو ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال رو دنبال کنید، ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این روند و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق معمول پاورپوینت رو باز کنم، با هم شروع میکنیم. دوره آموزش استاتیک، مقدمات ریاضی، جلسه پنجم، قضیه سینوس ها و کوسینوس ها. خب ببین یه مثلث دارم الان توی شکلم، یه سر اش رو اسمش رو میذارم A، یک سر رو اسمش رو میذارم B، یک سر هم اسمش رو میذارم C. تا اینجا که مشکلی نداره. میام روبروی A، زاویه که روبروی اینه رو میذارم زاویه A، زاویه که این روبروه رو میذارم زاویه B و این رو اسمش رو میذارم زاویه C. حالا قضیه سینوس ها به من چی میگه؟ میگه که A یا A به سینوس A مساویه B به سینوس B مساویه C به سینوس زاویه C. خب اینو داشته باش. تا اینجا از این چی میتونیم نتیجه بگیریم؟ یه نتیجه داریم، نتیجه قضیه سینوس ها چی میاد به ما میگه؟ اینه طرف این وسطه این کنم، میگم AB مساویه سینوس A به سینوس زاویه B. درست شد؟ همینطور میتونی بنویسی مثلا AC مساویه سینوس A به سینوس زاویه C. درست شد؟ حالا بریم سراغ قضیه کوسینوس ها بریم چی میگه. قضیه کوسینوس ها میگه A به توان 2 مساویه B2 به علاوه C2 منهای 2BC کوسینوس این حروفی که اینجا نیست، اینجا B و C رو داری، A نیست دیگه، کوسینوس A. حالا همین رو مثلا میخوام برای B2 بنویسم، میشه مساویه A2 به علاوه C2 منهای دو تا اونایی که هستن A و C هستن، A C کوسینوس اونی که نیست B. خب حالا این قضیه کوسینوس هاست. از این چه نتیجه میتونی بگیری تو مثلث از قضیه کوسینوس ها؟ میتونی این نتیجه رو بگیری، بیای بگی که کوسینوس A مساوی میشه با B2 به علاوه C2 منهای A2 تقسیم بر 2/3 یا کوسینوس B مساوی میشه با A2 به علاوه C2 منهای چی؟ B2 تقسیم بر 2/3. خب
این قضیه سینوس ها و کوسینوس ها بود، خیلی پرکاربرده، میرسیم بهش توی مسائل با هم میبینیم، ازشون استفاده میکنیم برای حل مسائلمون و دیگه مسئله نمونی که من میخوام بهتون بگم. اون چیزی که در مورد قضیه سینوس ها و کوسینوس ها بود بهتون گفتم. بریم جلسه آینده باز هم مقدمات ریاضی رو با هم ادامه میدیم. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.